ассалому алайкум дӯстони азизу арҷманд. мо дар шаҳри кулоби бостонӣ қарор дорем ва бояд бигӯем ки дар ин ҷо барои аввалин маротиб як аксияи муҳташам ба хотири дастгирӣ аз мактабҳои варзишии шаҳру деҳоти Кулоб, ҳам тарғиби телевизиони варзиш ва телевизиони футбол, инчунин тарғиби инъикоси бозиҳои ҷоми ҷаҳон 2018 дар Русия тавассути телевизиони варзиш ва телевизиони футбол баргузор мегардад. мо омадаем ки тӯҳфаҳои худро баҳри онҳое ки ба суолҳои мо ҷавоб мегӯянд ва дар озмунҳои мо ғолиб меоянд тақдим намоем. якҷоя шоҳид мешавем. аксия ба хотири расонидани кӯмак, аҳамият бидиҳед, расонидани кӯмак ба мактабҳои варзишӣ, рушди футбол дар деҳот, барои тарғиби телевизиони варзиш ва телевизиони футбол, тарғиби инъикоси бозиҳои чемпионати ҷаҳон оид ба футбол 2018 тавассути телевизиони варзиш ва телевизиони футбол гузаронида мешавад. туби тақдимшударо ба мураббиёни мактабҳои варзишии шаҳру деҳоти Кулоб мерасонам. дар ин ҷо 9 мураббии мактабҳои варзишӣ ба ҳам омаданд. мана дар рӯбарӯи шумо дӯстони азиз, ана ҳаминҳо ҳастанд ки футболи Кулоба рушд медиҳанд. инҳо ҳастанд ки садҳо нафар бачаҳоро тарбия мекунанд ва ба майдонҳои бузурги футболӣ ба футболи миллат тақдим мекунанд. ба ҳамин хотир бори дигар кӯмак аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон, аз ҷониби телевизиони варзиш ва телевизиони футбол тақдим мекунем то ва бо умеди он ки бо ин тӯбҳои мо бачаҳоро тарбия кунанд ва онҳо футболбозони ҳирфавӣ шаванд.
از نام خودم، از نام کل ورزشگران، کل مربیان فوتبال شهر کولوب و تلویزیون ورزش، تلویزیون فوتبال، فدراسیون فوتبال تاجیکستان برای دستگیری به واسطه‌شون minnatdori خود را بیان میکنم. دوستان عزیز، اکنون میگذاریم به همون قسمتی که باید به بهانه شما را توب نتیم. کدام ورزشکاری تاجیک در دو نمود ورزش در سبقت‌های بین المللی غالب آمده است. چند پیش در مسابقه گوشتین آید به جودو در کشور ازبکستان به دریافت جام پرزیدنت جمهوری ازبکستان مشرف گردیده بود. کی است؟ در یگان مسابقه اشتراک کردی حسن جان؟ ولی نکردی. میخوای که رنگ کی گوشتین گیر باشه؟ رنگ خواجه زاده بهروز. اما بگو که همون نفری که ما گفتیم کیه؟ درست میگه بچه‌ها؟ خواجه زاده بهروز است. دوستان عزیز، این نفری که ما گفتیم واقعا هم خواجه زاده بهروز است. حسن جان در اولین آزمون ما غالب اومد. مبارک باشد. تو فرا بیاریم بالای حسن. کفکوبی میکنیم. اکنون فکر میکنم این سوال ماده باید فوتبال بازا جواب بدم. 4 فوتبال بازی تاجیک را نامبر نمایید که همچون لیگیونر در باشگاه‌های خارجی کشور بازی میکنند. 4 تاش. کی میدونه؟ بیا. والا دست برداشت. خوش. چی نام داری؟ شهرام. شهرام در کجا بازی میکنی؟ دسته روشن کولوب، در دسته کلالا یا که خودچلو؟ در کدام موقعی میدان بازی میکنی؟ نیم محافظتگر. نیم محافظتگرای تاجیکستان میشناسی؟ کیان؟ خوش. از دسته استقلال دوشنبه. از دسته های دنیایی بگو که نیم محافظتگرا کیان؟ از دسته بارسلونا اندرس اینیستا، از دسته ریال مادرید لوکا مودریچ، بهترینش امیناست. بدم. انا که شهرام نامبر میکنه که همون 4 نفر لیگیونر کی هستند؟ منوچهر جلیلوف از دسته استقلال شهر دوشنبه، نوردین دورانوف از دسته استقلال شهر دوشنبه که علیوف جهانگیر علیوف از دسته استقلال شهر دوشنبه و دیگریش پرویز مربوی. شهرام جان خوب جواب دادم. من از نام نماینده فدراسیون فوتبال تاجیکستان با شهرام جان برای جواب این سوال یک توپ تقدیم کرده میشه. یک کافکوبی میکنیم. شهرام جان تشکر. مبارک باشد. اولین مدال طلای بازی‌های المپیک را به تاجیکستان کی آورد؟ من هم بچک بیاد. من هم بچک. من آمد. چی نام داری؟ حبیب. حبیب الله. حبیب الله تو فوتبال بازی؟ در کجا بازی میکنی؟ در دسته روشن. در دسته روشن در چند ساله ها؟ 13. شد نظره. آفرین. مبارک باشد. یک کافکوبی کنیم. از همه زیاد جام تاجیکستان آید با فوتبال را کدام دسته به دست آورده است؟ چی نام داری؟ یعقوب. یعقوب. تو در کجا بازی میکنی؟ دسته شهر کولوب. دسته شهر کولوب. پیش در اساسیه داشته است تو؟ بله در اساسیه. در دسته اساسیه بازی میکنی؟ آفرین. در همون میدان اساسیه؟ بله. بسیار خوب. در کدام مسابقه اشتراک کردی؟ در چند مسابقه ها اشتراک کردم. گل زدی؟ بله. خوب. میدونی کی است؟ کدام دسته است؟ کدام دسته؟ رگار تدار. واه نورالی اکر رحمان میگه رگار تدار است. درست میگه؟ دسته که از همه زیاد کوبا که تاجیکستان را به دست آورده است. بله بله این دسته رگار تدار است. مبارک باشد. سلامت باشید. تشکر. یک کفکوبی. بسیار خوب. خوب. یک سوال دیگر ماند در اینجا. یگانه دروازه‌بانی که توپ طلایی گرفته است کی است؟ چی نام داری؟ بیبینیسا تو فوتبال تماشا میکنی؟ بله. آنیش تماشا میکنی؟ اکن بگو که کی است؟ یاشین. براو. آفرین. من دوستای عزیز، من یک بار من کوشش میکنم. من در عمرم این کار کردگی نیستم. من مطمئنم که من نمیتونم این کار کرده. به هر صورت من یک بار کوشش میکنم و انا همون توفه را با همون نفری میتیم که از همه زیاد انا همین کارا میکنم. این چیز حلقه بازی است. حلقه بازی و اصطلاح من همین آبروچه که در گرد میون دور میزند. من یک بار کوشش میکنم که ببینم چی میشه. خوب با کی میتونم؟ انا همین دختره کاغذ میکنم. یک لحظه خواهش میکنم. کوها
یک کف کوبک دستگیری بکنیم دستگیری بکنیم و تشنه اون دارید زوحانچه این ایکی دارد گرفتیم خدا یاد گرفتیم در مکتب میکنیم نه سیب چند میخونیم سوال جان جا تا بگیر حاضر اگر از تو در زیاد نکردن تو فرات نمیکنیم خوب رفتیم برامد چی نام دارید بخدن شهزاده نوبت شهزاده بیا کفکو میکنیم ما دستگیری میکنیم رفتیم آفرین شهزاده جا تا میگیری حالی حاضر یگان نفر دیگر میکند دو نفر دیگر کدامی اگر کم یا زیاد کرد متعد توفا میکنیم اگر ما بودو زیاد نکرد بیا چی نام داری؟ جوهردی نوبت به جوهر کفایه هست بیا جا تو چی نام داری؟ جواب یک دوبه چی نام داری؟ لالا هنری لالا هم میبینیم رفتیم کفکوبی میکنیم برای لالا اولویت با کی است؟ با لالا بیا لالا بیا اینجا که نزدیک لالا در کدام مکتب میخونی؟ در لیچه یک درسی چندم میخونی؟ شما مشق آبروش میکنی؟ یا که خودت یاد گرفتی؟ خونتون در کجا است؟ در روشن پدر و مادرت یگان چه ورزشگر هست؟ خودت ورزشگر شدن میخوایی؟ نه در آینده کشتن میخوایی طبیب منم باز یک طبیب دیگر منم بیبی نیسا و با لالا یک طبیب دیگر مبارک باشد اکنون نوبت وزنه من در اینجا بچه ها اگر خطا نکنم یک وزنه یک سنگی 16 کیلوگرم است یک تاش 8 کیلو ها منم چی نام داری؟ محمد کفکوبی میکنیم محمد کدام سنگ میبرداری؟ 16 میدان کلام کنیم یک جای سر میکنیم سر کنیم محمد رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 47 48 49 50 بهادر حقیقی است من اگر 51 کمی بدونی تو بستو سر کنیم همه یک جان حساب میکنیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
19 20 21 22 23 23 نشد هنوزم دوست عزیز یک خواهش یک چیز البته اصلدین نوریدینов استاد ورزش همین کسب هستند و همین سنگ ها رو دو سنگ یک برابر برداشتن فکر میکنم میشه با این زم کنیم 80 میشود 90 شود و هم محمد جانی که جرأت کرده 50 مراتب برداشتن هر گلی آزمون شما مبارک باشد توپ و توپای شرکت کوکاکولا مبارک باشد. خب اکنون دوستان عزیز نوبت به دستخوابانی خوش بکنید خود را معرفی کنید. من نظیرف نوروز خورو شهر خورو و خاطر مهمان خارومی خوش میکنیم یک کف میکنیم نوروز ما چی خاطر در شهر کلوب هستیم؟ کار میکنیم در کجا؟ در بابلون کار من نماینده شرکت بابلون از شهر خورو میدان از دلیر است چی نام داریم اینجا؟ اهرام نوکا من توی از شهر کولوب نوز آفرین توی را مغلوب شد یک نفر دیگر بیا چی نام داری؟ علیشه بیا برای جرأت علیشه یک کفکوبی میکنیم و غالبیت با نوروز جان میدیم خواهش میکنیم تو فرا بیاریم تو کی هست؟ بیا یک دو سه نشد. خب من فکر میکنم که امروز در این میدان همسان نوروز جان نمیبراید متاسفانه برای بچه های شهر کولوب برای همین توفه از نام شرکت کوکاکولا با نوروز خواهش میکنم یک کفکو میکنیم آفرین مبارک باشد.
ترغیب تماشای بازی‌های چمپیونات جهان اوین و فوتبال روسیه 2018 توسط تلویزیون ورزش و تلویزیون فوتبال در اینجا در شهر کولوب تأسیس داده بودیم. حد نهایی خود را دریافت.